سازمان جمعیتی تانک جهانی در روسیه میگوید در ماه می پیش از آغاز بازی‌های جام جهانی فوتبال 2018 حداقل 300 مهاجر تاجیک اختیاراً ترک این کشور کردند. اینها مهاجرانی بودند که یا مهلت پتنتشان تمام شده دوباره تمدید نشده است و یا با خواهش کارفرمایان راضی شدند تا انجام بازی‌های فوتبال در 11 شهر روسیه موقتاً کار و زندگی در این کشور را ترک کنند. کریم جان یاروف، حامی حقوق مهاجران که با سازمان تانک جهانی همکاری میکند، روزی 31 می در صحبت بر رادیو آزادی گفت همین شمار مهاجران قبل از بازگشت به وطن از آنها مشورت حقوقی پرسیدند. با گفته او برخی کارخانه‌ها در روسیه به خاطر تفتیش‌های زیاد قبل از آغاز بازی‌های جام جهانی فوتبال 2018 کارگران مهاجر خود را موقتاً از کار آزاد کردند و برخی مهاجران دیگر که مهلت پتنتشان در ماه می تمام شده بود دوباره نتوانستند پتنتشان را تمدید کنند. کریم جان یاروف گفت که سازمان آنها تلاش کرد تا به این مهاجران به خاطر ماندن در روسیه کمک کند، ولی خود آنها از ترس اخراج نخواستند در این کشور بمانند. خب بسیار شدن حجت هست نیست به اختیار همه را برده شدن از دل این قسم زیادی رو با از جمعون باز پسپریومی برده شدن. ما زیاده از 150 زنگ تلفنی گرفتیم در همون خود آفیس خانمزاده نمیشه. من ترسیدم، من خاطر گفتن که شما برین بعد بیوین. بازی‌های جام جهانی فوتبال از 14 میون تا 15 ایول امسال در 11 شهر روسیه برگزار خواهد شد. انور توردیو، ساکن 34 ساله ناحیه فرخار، هفته پیش از روسیه برگشت. او 3 ماه پیش برای کار به شهر یکاترینبورگ روسیه رفته بود و قرار بود 1 سال آنجا بماند. این جوانی مهاجر روزی 31 می در صحبت بر رادیو آزادی گفت در یک کارخانه کارکرد چوب با معاش 35,000 روبل کار میکرد. اما اولی ماه می کارفرما با او و 10 مهاجر تاجیک و ازبک گفت که کارخانه اش را تا انجام بازی ها میبندد. از این رو انور میگوید او و دیگر مهاجران تصمیم گرفتند موقتا به وطن برگردند. مهاجران دیگر تاجیک در 11 شهر روسیه کار میکنند از افزایش تفتیش ها و مشکل دسترسی اجازه کار شکایت میکنند. شهرهای میزبانی بازی های فوتبال از مکانهای اصلی جای کار مهاجران تاجیک هم محسوب میشوند. روسیه به خاطر تامین امنیت در راستای برگزاری جام جهانی فوتبال 2018 نظارت در 11 شهر را تقویت بخشیده است. ده ها مهاجر تاجیک دیگر که در این شهرها کار میکنند میگویند با وجود تفتیش‌های زیاد کارشان را ادامه میدهند. ابراهیم احمدی، سخنگوی نمایندگی وزارت مهنت و حفظ اجتماعی تاجیکستان در روسیه، روزی 31 می در صحبت بر رادیو آزادی گفت شماره دقیق مهاجرانی که در این شب و روز با دلیل مشکلی دریافت پتن به وطن برمیگردند روی دست نیست. اما با گفته او این شماره در قبال آنهایی که به مشکلی پتنت میگیرند ناچیز است. در اساس قانونگذاری همین مهاجرت روسیه به رسمیت درآورده است، با آنها یگان مشکلی پیش نمی آید. البته میشد سنجش میشد لیکن اگر حجت ها درست باشد البته به آنها جواب میدن نسبت همین کاتگوری مهاجران یگان پرابلم نمیشد. وزارت مهنت و مهاجرت تاجیکستان رسما از شهروندان کشور خواسته بود که از 25 می تا 25 ایول امسال از سفر به 11 شهر و ولایت روسیه موقتا خودداری کنند یا اگر کاری مهمی دارند مسئله ثبت نام یا به قیدگذاری خود را از قبل طرحریزی نمایند. هر سال تا 1 میلیون اهالی قابل کار تاجیکستان برای دریافت رزق و روزی بر روسیه می روند. حامیان حقوق مهاجران میگویند قبل از بازی‌های جام جهانی فوتبال شرایط کار و زندگی مهاجران مشکل تر شده است.